کره، سینمای اکشن کره. پارت سوم با معرفی 5 فیلم از سینمای اکشن کره و این بار فیلمایی با محوریت شخصیت زنها تو فیلمای اکشن. خوش اومدید مووی دیلر. قسمت سوم رسید و این بار هم 5 تا فیلم اکشن از سینمای کره رو بهتون معرفی میکنم. همه این فیلم‌ها یه وجه اشتراک دارن. شخصیت اصلی یک زن بزن بهادره. پس برو بریم این فیلم‌ها رو معرفی کنیم. فیلم اول ساحره پارت 1 محصول سال 2018 به کارگردانی پارک هونگ جونگ، کارگردانی که قبلا به خاطر نوشتن فیلمنامه I Saw the Devil و ساختن فیلم نیو ورلد معروف شده بود، اومد و این فیلم رو ساخت. اون همیشه علاقه خاصی داره به روایت داستانهایی با شخصیت‌های تیره و خاکستری، شخصیت‌هایی که هم خشونت دارن و هم چند لایه‌ن و این بار هم از همون مسیر پیروی کرده. داستان از یه دختر دبیرستانی شروع میشه. دختری که تو ظاهر کاملا عادیه، با خانواده ساده زندگی میکنه، یه روتین روزمره داره و حتی تو مسابقه‌های استعدادیابی تلویزیونی هم شرکت میکنه. اما این ظاهر معمولی فقط پوسته روی ماجراست. کم کم سرنخ‌هایی پیدا میکنی که گذشته این دختر اصلا عادی نبود و پشت اون نگاه معصوم چیزی پنهان شده. یه چیزی که هم خطرناکه و هم کنترل نشده. یکی از جذابیت‌های فیلم اینه که نیمه اولش خیلی آروم و دراماتیک جلو میره. کنده، حس کنجکاوی تو رو برمیانگیزه، شخصیت‌ها رو معرفی میکنه، پر از دیالوگه. ولی کم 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 وقتی شخصیت‌ها رو شناختی، قطار روی ریلش میفته و اکشن ماجرا شد. اینجاست که میفهمی چرا اسم فیلم هست سابورژن. برای اینکه هر چیزی که فکر میکردی برعکسش میشه. از نظر اکشن پارت 1 این فیلم یه طراحی خیلی خاص داره. اینجا خبری از دعوای ساده خیابونی یا تیراندازی معمولی نیست. مبارزه ها خیلی حساب شده است. فیلم همزمان واقع گرایانه است، از یه طرف هم شبیه مانگاها یا اون انیمه های ژاپنیه. یه ترکیب عجیبه که باعث میشه اکشن‌ها خیلی تازه و متفاوت باشن. یکی از مسائلی که توی این فیلم خیلی خوب از آب در اومده طراحی همون شخصیت نقش اول فیلمه. خیلی نقش خوب بازی میکنه و اکشنش هم که فوق‌العاده خوب اجرا میکنه. از اون فیلماییه که تو یادت میمونه. فیلم شماره دوم که میخوام بهتون معرفی کنم دقیقاً ادامه همون فیلم ساحره است. این بار پارت دوم محصول 2022. این کارگردان مثل اینکه فقط به یه فیلم نمیخواست بسنده کنه. اون داستانی که برای قسمت اول نوشته بود خیلی فضا و کار برای چندین و چند فیلم داشت. دوست داشت یه فرانچایز درست کنه و این کارو کرد. با فیلم دومش داستان خیلی گسترده تر شد و خیلی جالبتر. فیلم دوم به جای اینکه صرفاً ادامه فیلم اول باشه، یه مسیر متفاوت رو انتخاب میکنه. این بار داستان روی یه دختر ناشناس تمرکز میکنه. دختری که از یه مرکز تحقیقاتی مخفی فرار کرده، چیزی از گذشته‌اش نمیدونه، هیچ خاطره‌ای نداره، اما یه توانایی‌های عجیب و مرگبار تو وجودشه. درست مثل شخصیت فیلم اول. ظاهر بیگناه و ساکتی داره، ولی درونش یه هیولای خفته است. این خیلی حرکت جسورانه‌ای بود. کارگردان به جای اینکه به همون قهرمان فیلم اولش بچسبه، یه شخصیت جدید معرفی کرد. یه قهرمان جدید. نتیجهش اینه که تماشاگر با یه دنیای بزرگتر و پیچیده‌تر طرف میشه. از نظر داستانی تقریبا همون الگو رو داریم، ولی اکشن‌ها خیلی بهتر شده، خفن‌تر شده. نه اینکه اکشن فیلم یک بد باشه، نه، خیلی خوبه، ولی اینجا از خیلی هم خیلی بهتره. این دوتا فیلم مکمل همدیگن. با هم که نگاه کنید قشنگ میفهمید که چی تو ذهن کارگردان بوده و یکی از بهترین فیلم‌های فرانچایزی توی سبک اکشن رو درست کرده. فیلم ویچ پارت 1 و پارت 2. ببینید و لذت ببرید. سال 2023 قبل از اینی که بالرینای آنا دی آرماس توی امریکا اکران شه، یه بالرینای کره‌ای داشتیم. بله، فیلم بالرینا به کارگردانی لی چونگ هیون که قبلتر با فیلم کال میشناختیمش.
اونم فیلم جذاب و سرگرم کننده بوده. داستان درباره دختری به نام اوکجو، زنی که قبلا محافظ شخصی بوده، زنی ساکت، جدی و آماده. وقتی نزدیکترین دوستش به شکلی تراژیک از دست میره، اوکجو وارد یه سفر انتقامی میشه. داستان ساده به نظر میاد، ولی فیلم به شکلی ساخته شده که همین خط داستانی ساده رو تبدیل به یه تجربه احساسی و بصری خیلی قوی میکنه. از اون اول بالرینای حس خاص بهت میده. یه جوری از همون اولین سکانس‌ها تو با این شخصیت احساس همزاد پنداری میکنی. تو رو با خودش میبره. دلت براش میسوزه. برات مهمه که چه اتفاقی قراره براش بیفته. و این نقطه قوت فیلمه که تو همه زد و خوردا، تو همه دعوا و صحنه‌های اکشن، انگار تو هم دوست داری به این دختر کمک کنی. تو هم دوست داری که این دختر برنده بشه و همه اونا رو کتک بزن. شاید داستان فیلم خیلی ساده به نظر بیاد، ولی اکشن‌های این فیلم و این حال و هوای ریونج مووی که داره خیلی خیلی حس شاعرانه میده. همه صحنه‌های طوری کوریوگرافی شدن که واقعا حس میکنی که داری یه موزیک گوش میدی و این خیلی خیلی حس خاصیه. یکی از خاص‌ترین فیلم‌های اکشن سینمای کره و دوباره یه دلیل برای این که چرا سینمای اکشن کره انقدر خاص و خوبه. پس بالرینا محصول 2023. چهارمین فیلم کیل بوکسون محصول 2023 به کارگردانی بیونگ سونگ هیون. دوباره اینجا هم تاکید میکنه که چرا سینمای اکشن کره انقدر خاص و درجه یک. داستان درباره زنیه به اسم کیل بوکسون. تو ظاهر یه مادر تنهاست که داره دختر نوجوانش رو بزرگ میکنه. زندگی روزمره، مشکلات ارتباطی با دخترش، دغدغه‌های تربیت، اما پشت این چهره آروم یه واقعیت دیگه است. بوکسون یکی از حرفه‌ای‌ترین قاتل‌های قراردادی جهانه. یه زنی که همه توی این صنعت اسمشو با احترام میشنون و میدونن وقتی سر کار بره هیچ وقت شکست نمیخوره. این تضاد و دوگانگی که توی فیلم هست نقطه قوت فیلمه. از یه طرف این زن در مقابل دختر خودش شاید یه آدم شکست خورده باشه، نه اینکه شکست خورده، ولی بالاخره مشکلاتی که یه مادر با دختر خودش داره. از طرف دیگه وقتی وارد کار میشه، یه قتلی رو میخواد انجام بده، میفهمی که با چه کسی طرف هستی. میفهمی که چقدر توی کارش حرفه‌ایه و چقدر خشنه و چقدر مقتدره. بازیگر زن فیلم خیلی خیلی خوب تونسته که این تعادل رو رعایت کنه. نکته جالب اینه که فیلم فقط روی زد و خورد تمرکز نداره. کارگردان خیلی تاکید کرده روی صنعت قتل‌ها، شرکت‌ها، قراردادها، سیاست‌ها. یه دنیای مخفی از قاتلان حرفه‌ای خلق کرده که قوانین خودشونو دارن. این باعث میشه فیلم شبیه چیزی مثل جان ویک به نظر بیاد، ولی در عین حال شخصیت محورتر و احساسی تر باشه. نکته آخر، فیلم فقط یه اکشن صرف نیست. فیلم داستان زنیه که بین مادر بودن و قاتل بودن باید یکیشو انتخاب کنه. پس فیلم شماره 4 ما کیل بوکسون. و فیلم آخر The Villainess محصول 2017 به کارگردانی جونگ بیونگ گیل. داستان فیلم درباره دختری که از کودکی برای تبدیل شدن به یک قاتل آموزش دیده، ولی همیشه یک گذشته تاریک و پر از زخم با خودش داره. وقتی توسط یک سازمان دولتی و گروه‌های خلافکار به بازی گرفته میشه، زندگیش تبدیل به یک چرخه انتقام و خیانت میشه. اینجا هم مثل بقیه فیلم‌های این لیست، یه شخصیت زن تو مرکز داستان قرار داره، اما فرقش اینه که اون از همون اول مثل طوفان میاد سراغت. سکانس اول این فیلم یکی از جذاب‌ترین سکانس‌هایی که توی سینمای کره ساخته شده. نه فقط فیلم‌های اکشن، توی سینمای کره. شما با دوربین اول شخص مثل یک بازی ویدیویی دارید با شخصیت‌ها می‌جنگید و این استثنایی از آب در اومده. اینو در نظر داشته باشید که این فیلم 8 سال پیش ساخته شده. چندین فیلم بودن که می‌خواستن چنین کاری رو انجام بدن، چنین سکانسی رو درست کنن، ولی این فیلم فوق‌العاده تونسته از پسش بر بیاد. خیلی خیلی جذابه. یکی از به یاد موندنی تریناست. اما فیلم فقط به همین طرفاً بسنده نمیکنه. کارگردان توی طراحی صحنه‌های اکشن جسارت عجیبی داره. دوربیناش مدام حرکت میکنن، زاویه‌ها غیر منتظرن و صحنه‌های مبارزه پر از ایده‌های تازه است. از نبردهای شلوغ گرفته تا مبارزه‌های تن به تن و حتی صحنه‌های تعقیب و گریز با موتور، همه پر انرژی و نفسگیر. این فیلم تاثیر بزرگی داشت توی ادامه روند ساخته شدن فیلم‌های اکشن تو سینمای کره. بعد از این فیلم بود که تماشاگرای جهانی فهمیدن کره‌ای‌ها هم میتونن همسط و حتی جلوتر از هالیوود اکشن بسازن.
خیلی معتقدن حتی جان ویک 3 تو بعضی از صحنه‌ها از این فیلم الهام گرفته. پس الان میدونید که با چه فیلمی طرف. فیلم از بهترینای سینمای اکشن کره، قسمت سوم از این سری ویدیوها بودن و همشون با محوریت شخصیت زنها تو این فیلم ها هستن. برید و لذت ببرید از این همه اکشن، از این همه زده خورد. به دوستاتون معرفی کنید، به اونایی که اکشن بینن، به اونایی که فکر میکنن همه فیلم‌های اکشن رو دیدن، این فیلم‌ها رو معرفی کنید. لایک و سابسکرایب، زدن اون زنگوله، معرفی به دوستاتون و تا برنامه بعدی.